سلام خدمت دوستان. در مورد نحوه درست چسب زدن از ما خیلی سوال میشه. امروز میخوایم به صورت عملی این رو انجام بدیم تا دوستان ببینن و انشالله بتونن چسب بینی رو خودشون به درستی تعویض بکنن. معمولا اکثر بینی ها 3 ردیف یا گاهی 4 ردیف چسب به صورت افقی زده میشه. زیاد نباید فشار داده بشه جوری که روی پوست اثر چسب بمونه. مرحله بعدی چسبایی هست که اصطلاحاً بهش میگیم چسب بلند یا همون چسب یو شکل. قسمت وسط چسب رو شما به قسمت پایین نوک بینی متصل میکنین بدون اینکه بخواین نوک بینی رو بالا بکشین. دو سمت رو به صورت یو بالا میارین. این بالا که کامل چسبندگی پیدا کرد، قسمت پایین رو بدون ایجاد فشار خیلی زیاد جمع میکنیم. برای استحکام بیشتر ما یه دونه دیگه میزنیم. مرحله نهایی همون 3 ردیف چسبی که به صورت افقی زده بودیم 2 مرتبه تکرار میکنیم. قسمت اضافه رو هم از اینجا برمیداریم.